بسیار ضروری است از آن من که جنبه توحیدی سرزمین کربلا را ما شما متوجه شدیم. ام جهت الهی سرزمین کربلا که این بزرگوارا جان خورا برای از ما شما که اصلاح شدیم، بسیار ضروریه که ما اینها را بفهمیم. چی از مکه که از دعای عرفه شروع کرد ابو عبدالله علیه السلام و او دعای ملکوتی را بیان کرد و ما شما را درس داد، آگاه کرد که ما اگر رئیستم به طرفی ازی که تا انسانها را، تا امت رسول خدا را به خدا متصل کنم. تمام انبیاء علیه السلام از حضرت آدم علیه السلام بگر تا حضرت خاتم و تا امروز را اولیاء الله تمام یک هدف مشترک و یک هدف اساسی داشته و او یکی ما شما را خدا برساندن. این هدف بسیار مهم است. عرفا، بزرگان، علما محوریت گواهی از اینا در نظر از من که تمام سراسر جهان اگر امروز مجالس حسینی برپا بشه، در نظر از من که امو اتصال را کدی پروردگار عالم برقرار کنه.